به نام خدا. نوزادی در این بیمارستان مریم به دنیا اومده. با سلام، دکتر شاهودی هستم، متخصص کودکان. در خصوص یه نوزاد ترم که ما هفته پیش پذیرش شد به خاطر استفراغ‌های مکرر که توی بخش بستری میشه، اقدامات اولیه شستشو اینا صورت میگیره، NG تیوب میذارن و IV لاین میگیرن، هیدراته میکنن و متعاقباً به خاطر استفراغ‌های مکرری که خونی شده بود درخواست مشاوره جراحی داده میشه. در معاینه بیمار متوجه شدیم که شکم کمی نفاخ ولی دردناک است و بچه میل به شیر خوردن نداره و علاوه بر اون استفراغ‌های صفراوی نیز پیدا کرد. در عکس ساده شکم مشخص شد که روده ها دیده نمیشه، فقط چند تا لوپ روده هواش در عکس ساده دیده میشه. خوشبختانه همون روز اتاق عمل میره و با تشخیص بولبولوس روده که ناشی از کیست دوپلیکیشن روده بوده جراحی میشه، قسمت زیادی از روده خارج میشه. شکم را که باز کردیم با مجموعی از لوب‌های روده باریک سیاه شده، گانگرن، اسکمیک روبرو شدیم که نشان دهنده پیش خوردن روده در دوران قبل از تولد بوده. اون قسمت هایی که سیاه شده بود برداشته شد. علت پیش خوردگی روده توده کیستیک که ما بهش میگیم دوپلیکاسیون در قسمتی از روده باریک این بچه بود و این توده باعث افزایش وزن قسمت میانه روده گشته بود و باعث پیشخوردگی روده میشد و متاسفانه به خاطر همین موضوع این پیشخوردگی اونقدر شدید بود که عروق اون قسمت از روده رو تحت فشار و سپس بسته بود و خون رسانی روده رو مختل کرده بود و به همین دلیل روده سیاه شده بود و میشه گفت 2/3 روده باریک برداشته شد و 1/3 باقی موند برای نوزاد. طبیعتاً چنین نوزادانی در آینده با مشکل جذب روبرو خواهند شد و باید مراقبت‌های ویژه‌ای برای این نوزادان صورت بگیره. مجدداً وارد بخش NICU میشه، اقدامات اولیه انجام میشه، اون مایع درمانی، آنتیبیوتیک درمانی انجام میشه، تغذیه وریدی شروع میشه چون این نوزادان حیاتشون بستگی داره به این تغذیه وریدی. ما امیدواریم که بتونیم این پروسه رو پشت سر بذاریم و تغذیه رو برای این نوزاد با موفقیت شروع کنیم. خوشبختانه روز بعد روده بیمار به حرکت افتاد و تخلیه روده شروع شد و در روز سوم احساس گرسنگی نوزاد ما را وادار کرد که تغذیه دهانی را شروع بکنیم. با آب و سپس شیر مادر تغذیه صورت گرفت و چون این نوزادان دچار سوء جذب متوسطی هم میشن باید از شیر مخصوص برای اینا استفاده کرد.